السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با کمال میل شوکت محمد در خدمت شما هستم و برنامه خبری تحلیلی پیام نیوز را برایتان تقدیم میکنم. حالا توجه کنید به سرخط موضوعهای امروزه. قضیه استرداد و حبس شاولی زاده دردسر حکومت تاجیکستان می شود. عریضه جمشید یاروف علیه یوسف رحمان. بسته شدن سرحدها و محدودیت‌های جاری شده باعث کاهش حجم حمل و نقل بین المللی مال و کالا و مسافران گردید. حکومت شهر وحدت خانه به خانه گشته از هر عائله 50 سامانی طلبندگی می‌کند. قضیه سابق پناهجوی تاجیک حزب الله شاولی زاده به خصوص پس از قرار اخیر دادگاه اوستریا و توجه روح به افزایش سازمان‌های بین المللی به این قضیه دارد به یک قضیه جنجالی و حقوقی نه تنها در اوستریا بلکه در سطح اروپا تبدیل می‌یابد. اما اینجا سوال به میان می‌آید که آیا این قضیه می‌تواند به یک مسئله دردسرساز حکومت تاجیکستان تبدیل یابد؟ اگر به سخنان یوسف رحمان دادستان کل تاجیکستان در نشست خبری روز 14 ایول سال 2020 در مورد حکم اخیر دادگاه اوستریا مبنی بر اینکه استرداد حزب الله شاولی زاده غیر قانونی بوده است نظر کنیم، می‌بینیم که دادستان کل تاجیکستان در یک حالت ناگوار قرار گرفت و برای سفیدکنی موقع حکومت سخنان بی اساس و ضد و نقیض گفت. یوسف رحمان گفت که قرار دادگاه اوستریا کار داخلی آنها می باشد، در حالی که بر اساس حکم پیشینی دادگاه اوستریا که غیر قانونی بودنش معلوم شد، شاولی زاده به تاجیکستان استرداد شد. اگر قرار پیشینی دادگاه اوستریا نمی بود، هیچگاه شاولی زاده به تاجیکستان استرداد نمی شد. پس چی خیل کاری داخلی آنها می باشد؟ دلیل دومی دادستان کل تاجیکستان این بود که شاولی زاده در اساس کردارهای غیر قانونی خود در داخل تاجیکستان به جوابگری کشیده شد. اگر چنین است، چرا چنین دلیل‌ها و شواهد را آشکار نمی کنید که مردم و جامعه جهانی بداند و چرا محاکمه‌اش پشت درهای بسته صورت گرفت که حتی پدر و مادرش و خانواده‌اش از چنین محاکمه خبر نداشتند؟ چرا؟ معلوم است که این ادعای انجام کردارهای غیرقانونی خود در داخل تاجیکستان جز اتهام بی اساس و بر دروغ بیش نیست. این پیش از همه نمای کردارهای غیرقانونی خود حکومت در داخل تاجیکستان است و در عرصه بین الملل است. این سخنان یوسف رحمان نشان می‌دهد که حکومت را دردسرهای زیاد حقوقی انتظار است، اما این دفعه نه در لندن یا در مسکو بلکه در وینه اوستریا، یکی از پایتخت‌های مهم کشورهای اروپایی. این حکم اخیری دادگاه اوستریا خواب را از چشمان مقامات ضبط تاجیک چی در دوشنبه و چی در وینه گرفته است. حالا تماشابینان گرامی دقت دهید که دادگاه اوستریا در مورد شاولی زاده و واقعیت‌های تلخ تاجیکستان چه گفت. متن حکم اخیری دادگاه اوستریا در مورد این قضیه عبارت از 36 صحیفه است که روز 7 ایول سال 2020 صادر شده است. بر اساس این حکم استرداد حزب الله شاولی زاده به تاجیکستان با قانون شکنی های صورت گرفته است که از جمله به او حق خروج اختیاری داده نشده است و همچنین این استرداد بر اساس معلومات کهنه راجع به وضع سیاسی تاجیکستان صورت گرفته است. در این حکم 36 صحیفگی واقعیت‌های زیاد در مورد وضعیت تاجیکستان گفته شده است که هیچگاه به فایده حکومت تاجیکستان نخواهد بود.
همچنین گفته شده است که در حکم استرداد غیرقانونی شاولیزاده حقیقت‌های از وضع تاجیکستان از جمله حکومت غیر دموکراتی، نبودن عدالت دادگاهی، فشار و شکنجه و پیگرد و تعقیب مخالفین مسالمت‌آمیز در تاجیکستان و غیره نادیده گرفته شده است. از صحیفه 6 تا صحیفه 25 یعنی حدود 20 صحیفه این حکم در مورد وضعیت سیاسی و اجتماعی و اقتصادی تاجیکستان از جمله فساد گسترده در همه سطح‌های حکومت، نقض فاجعه بار حقوق بشر، خیش و تباربازی و نپوتیسم، تعقیب کشتار مخالفین، هجوم‌های نظامی به منطقه‌های مختلف بدخشان و وادی رشت، سرکوب مخالفین و کشتار تقریباً 40 نفر زندانی و 140 نفر دیگر با بهانه کوشش کودتای عبدالحلیم نظرزاده را در بر می‌گیرد. همچنین در متن حکم اخیر دادگاه استرالیا در مورد بستن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان با بهانه‌های سیاسی، نبود نظام بسیار حزبی، کنترل پر قدرت از طرف امامعلی رحمان و فرزندانش، انتخابات‌های غیر شفاف و پرتقلب، سرکوب مخالفین با بهانه جنگ علیه تروریسم، فشار بالای خانواده‌های مخالفین، فعالیت مؤثر مخالفین تاجیک از جمله حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و پیمان ملی تاجیکستان در خارج از کشور و غیره شرح داده شده است. تماشابینان گرامی، وقت شرافالدین گدایف را از مسکو دزدیده به تاجیکستان بردند و شرمنده‌وار او را سر دادند که تا باز به اروپا بیاید، این دفعه مثل دفعه شرافالدین گدایف نیست. این دفعه جدی‌تر است وضعیت. آن وقت مسکو گناهکار می شد. این دفعه اروپا متهم می شود. آیا اروپا حق می دهد که متهم به نقض حقوق بشر شود؟ نه، تا آخر مبارزه می برد. آیا به این مبارزه حکومت تاجیکستان آماده است و داشت می دهد؟ باور نمی کنم. تماشابینان گرامی، این حکم لطمه به حکومت تاجیکستان و به نفع فعالان سیاسی در اروپا می باشد. این حکم دادگاه استرالیا واقعاً بار دیگر ثابت کرد که ادعاهای حکومت تاجیکستان علیه مخالفین و اتهامات تروریسم علیه فعالان سیاسی تاجیک جز اتهامات دروغ و بی اساس بیش نیستند. محکوم شدن شاولیزاده به 20 سال در زندان در پی استردادش از استرالیا به تاجیکستان یک پیام جدی به تمام کشورهای غربی به خصوص مقامات ذی‌ربط این کشورها می باشد که در پی استرداد یا دپارت فعالان سیاسی به تاجیکستان آنها را شکنجه و به مدت طولانی زندان شدن انتظار است. اکنون دردسرهای تازه به حکومت امامعلی رحمان در قلب اروپا، یعنی دردسرهای تازه به تازه، نو به نو به میان آمدن میگیرد. علاوه بر این، برخی از سازمانهای دفاعی حقوق بشر در استرالیا، چندین سازمانهای با نفوذ بین المللی و همچنین مدافعان و فعالان سیاسی در استرالیا و اروپا و امریکا قضیه برگرداندن شاولیزاده از زندان تاجیکستان به استرالیا را به طور جدی پیگیری دارند. این سازمانهای بین المللی و مدافعان حقوق بشر امیدوارند که آنها قادر به بازگرداندن شاولیزاده به استرالیا هستند. گفتم که تماشابینان عزیز، حکومت تاجیکستان را دردسرهای زیاد در قلب اروپا انتظار است. مقال خلق عجله سگ پیشه کند به دیوار مسجد شاشه می کند. همین بودگستیه.
جمشید یورف حقوقشناس تاجیک که در اروپا پناهنده است علیه دادستان کل تاجیکستان یوسف رحمان عریضه نوشته است. جمشید یورف طلب دارد که دادستان رقم اولی کشور به جوابگری ماموری کشیده و به استعفا فرستاده شود. درست قبل در یک مراجعه ویدیویی جمشید یورف قانونشکنی های یوسف رحمان و معاونانش در نشست خبری را ثابت و طلب نموده بود آنها جوابگر کرده شوند. امروز جمشید یورف مراجعتش را در شکل عریضه به نام رئیس جمهوری تاجیکستان رسانه‌ای کرد. حقوقشناس تاجیک همچنین خبر داده است دیروز مراجعتش در سایت رئیس جمهوری تاجیکستان رسما به قید گرفته شده است. در نوشته یورف گفته شده است که اکنون همه خواهیم دید که چگونه طلبات قانونها از طرف حکومت رعایت می‌شوند. در عریضه آمده است که از ثبت نشست مطبوعاتی و صورت‌های در شبکه‌های اجتماعی گذاشته شده از این نشست دیده می‌شود که یوسف رحمان و معاونان او دست به قانون شکنی زدند. در طولی که نشست مطبوعاتی برگزار می‌گردید یوسف رحمان و معاونان او به نقاب قرار داشتند که این برخلاف طلبات قسم 1 و 2 ماده 112 و اینچنین طلبات ماده 113 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان می باشد. جایی که حقوق ویران کننده شهروند رحمان یوسف احمدزاد سخنرانی می کند تالار است، یعنی جایی جمعیتی. تمام روزنامه‌نگاران، نواربرداران با نقاب می باشند و مقررات قانون را رعایت کرده ایستادند. مطابق سرقانون تاجیکستان همه در نزد سود و قانون برابرند و اینچنین همه شهروندان ناوابسته از منصب و یا دیگر برتریت‌ها باید که طلبات قانون‌ها را رعایت کنند. قانونگذار یگان حالت استثنایی به نقاب در جای جمعیتی حضور داشتن را قید نکرده است. از این لحاظ رحمان یوسف یگان سبب قانونی در جای جمعیتی به نقاب حضور داشتن را نداشت. با آوردن چند دلیل‌های دیگر از قوانین عمل کننده در تاجیکستان و وجه‌های حقوق ویرانکنی جمشید یورف از رئیس جمهور تقاضا کرده است که پروکورور ژنرالی جمهوری تاجیکستان شهروند رحمان یوسف و چند همکارانش به جوابگری ماموری کشیده شوند. بسته شدن سرحدها و محدودیت‌های جاری شده وابسته به پاندمی کرونا ویروس به کاهش حجم حمل و نقل بین المللی مال و کالا و مسافران باعث گردید. خدایارزاده وزیر نقلیات تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی‌اش خبر داد که دوام 6 ماه سال روان طریق همه گونه نوع نقلیات در عموم 38790 از 2000 تونه بار کشانیده شده و 296018 از 8000 نفر مسافران خدمت رسانی صورت گرفته است که متناسباً به 92 از 2% و 97% نسبت به همین دوره سال گذشته برابر است. به گفته وزیر بر اثر پاندمی کرونا ویروس ماه‌های آخر حجم بارکشانی بین المللی و خدمت رسانی به مسافران به طور نظر است کاهش یافته است. خدایارزاده گفت زیانی رسیده از تاثیر پاندمی به بارکشانی اتومبیلی 132 میلیون سومانی ارزیابی شده. وزارت بهر بهبود وضعیت در این سمت تدبیرهای دخلدار روی دست میگیرد. ذکر شد که قبلا بارکشانی و مسافرکشانی بین المللی طریق 17 پستگاه‌های نظارتی سرحدی صورت گرفته با مقصد پیشگیری پنشوی کرونا ویروس. عین زمان آن تنها توسط 7 پستگاه عملی می شود. در سرحد بین تاجیکستان و ازبکستان 3 پستگاه، در مرز تاجیکستان و قرقیزستان 2 و در مرزهای تاجیکستان با افغانستان و چین 1 پستگاهی عمل می کنند. وزیر نقلیات ذکر کرد که فعالیت پستگاه نظارتی قلمه در سرحد بین تاجیکستان و چین هنوز اولی سال قطع گردیده اولی ماه می برقرار شد، لیکن طریق آن تنها به بارکشانی کنتینری اجازه داده شده است. دادستانی ولایت ختلان اعلام کرد که شهردار سابق کلاب بهرام عنایتزاده به گرفتن رشوه در حجم 400 سومانی متهم می شود. به گفته عبدالرحیم رحیمزاده دادستان ولایت ختلان رشوه ها را عنایتزاده توسط راننده‌اش گرفته است. دادستان ولایت ختلان در نشست خبری نهاد زیرتابعش که امروز 16 ایول برگزار شد گفت نسبت بهرام عنایتزاده با ماده 319 کودکس جنایی گرفتن رشوه در حجم کلان پرونده باز شده است. او در 12 حالت برای جدا کردن قطعه زمین پاره طلب نموده است. به عنایتزاده تا 12 سال زندان تهدید می‌کند. در گزارش دادستانی ولایت ختلان گفته می شود که بهرام عنایتزاده با هممسلکانش به حبس پیشکی گرفته شده است.
маълум нест ки манзур аз ҳаммаслакон киҳо ҳастанд, аммо додситонӣ хабари боздошти ронандаи Баҳром Иноятзодаро тасдиқ кард. Баҳром Иноятзода 8 июн аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон бо гумони фасодкорӣ дастгир шуда буд. طول 6 ماه سال جاری برای خراجات غیر مقصدناک و دزدی مبلغ‌های بودجتی 173 منصبدار دولتی و عضو حزب خلق دموکراتی تاجیکستان به جوابگری نظامی کشیده شدند. قراخان چیلازاده رئیس پالاتای حساب تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی خبر داد که نیم ساله اول اودیتوران پالاتا جهت آشکار کردن استفاده مقصدناک مبلغ‌های بودجت در 111 مؤسسه‌های دولتی سنجش گذرانیده شد. از روی خطی چیلازاده نتیجه سنجش نشان داده است که به مبلغ 89 میلیون سومانی دزدی بودجه آشکار گردیده ضرری رسانیده پور برقرار شده است. چیلازاده گفت برگزاری سنجش‌های اودیتوری در مؤسسه‌های دولتی 45 عدد کم شده، در مقایسه با همین دوره سال گذشته مبلغ زیان آشکار شده قریب 6300 سومانی زیاد شده است. سامانه اخبار می نویسد ساکنان جماعت بندام بازاربای برونوی شهر وحدت شکایت کردند که چند روز باز یک کمیسیه عبارت از نماینده دستگاه شهر، نماینده جماعت و رئیسان محله خانه به خانه گشته از هر عائله 50 سامانی طلب دارند. آنها گفتند که این پول با تشبث رئیس شهر وحدت رحمان علی امیرزاده برای کمک به کمبیزاتان جمع آورده می شود. ساکنان ناراضی می گویند مخالف کمک به عائله های کمبیزات نیستند و این کار را بدون دخالت مقامات دولتی با اختیار خود داوطلبانه هم انجام می دهند، ولی یک تناقض را در این تشبث اخیر شهرداری وحدت می بینند. چند روز پیش حکومت تاجیکستان قراری را قبول کرد که بر اساس آن باید مقامات محلی تا 1 آگوست رویخط گروه‌های آسیب‌پذیر را آماده کنند و وزارت مالیه باید بر اساس این رویخط به امانت بانک پول جدا کند و امانت بانک از ماه آینده به هر نفر یا عائله‌ای که به گروه آسیب‌پذیر شامل می‌شوند 400 سومانی کمک بدهد. این کمک بنا به اطلاع دریافته از حساب یاری‌های بلاعوض است که سازمان‌های بین‌المللی مالیوی و کشورهای الهیده به تاجیکستان برای رفع عاقبت‌های بحران کرونا ویروس جدا کردند. ساکنان وحدت میگویند در قرار حکومت درباره از هر عائله جمع آوردن 50 سومانی برای کمک به کمبیزاتان چیزی گفته نشده است. چنین به نظر می رسد که مقامات شهر وحدت به جای کمک به مردم در این روزهای بحران کرونا ویروس که به جیب عائله ها ضربه سخت زد، برعکس مثل همیشه باز به جیب مردم چشم دوختند. جمع آوری 50 سومانی از هر عائله برای کمبیزاتان در وحدت در حالی است که بنا به تحقیقات اخیر بانک جهانی 41% عائله ها در تاجیکستان در پی بحران کرونا ویروس خراجات خود را برای خریداری مواد خوراکه کم کردند. تماشابینان ارجمند، اینجا نهایت برنامه امروزی ماست. تا فردا یکایک شما را به الله پاک میسپارم. در امان خدا باشید. السلام علیکم و رحمت الله. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net